عرض ادب رفقا، سلام مجدد. و بنده حسینم طبق معمول و خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از دوره مبانی اسمارت مانی. امیدوارم هستم که تا اینجا ویدیوها و کانسپت ها به دردتون خورده باشه. امروز قراره در مورد یه مبحثی صحبت بکنیم که مفهومیه و به شدت مهمه، چون مفهومش رو اگر متوجه بشید یه موقعهایی از ورودهای عجیب و غریب به معاملات جلوگیری میکنه و نمیذاره که یه جاهایی دچار طمع بشید و توی تله ها و ترپ هایی که توی مارکت هست بیفتید و کمک کننده است برای دوستانی که تازه دارن توی این مارکت کار میکنن، توی این بازار کار میکنن، به درد بخوره. توی ویدیو قبلی یه سری صحبت کردیم درباره GPX و بعد رسیدیم به این که یه ابزاری هست که میتونیم ازش استفاده کنیم. اون ابزار VWAP یا همون Volume Weighted Average Price که حالا توضیح میدم این چیه داستانش هستن و چجوری باید ازش استفاده کرد و ادامه ماجرا. برای اینکه بفهمید که این معنیش چیه و چجوری کار میکنه باید یه سری توضیحات داستان براتون بگیم. داستانی که میخوام براتون بگم در مورد پیتزاست. شاید تعجب کنید ولی یه ذره صبور باشید، متوجه میشید همه چیز. یه سری آدم داریم در دنیا که نه عاشق پیتزا دوست دارم. من خودم هم خیلی پیتزا دوست دارم. خب یه سری هم هستن که پیتزا فروشن. پس یه سری پیتزا رو دوست دارن که بخورن، یه سری پیتزا رو درست میکنن میفروشن. اول که دارید آروم آروم با همون دیمند و سوپلای مفهومش آشنا میشید دیگه. خب اوکی، کسایی که پیتزا لاورن یا عاشق پیتزان دیمند ایجاد میکنن، تقاضا ایجاد میکنن، چون دوست دارن که برن پیتزا بخرن بخورن. کسایی هم که پیتزا رو درست میکنن و میفروشن سوپلایرن، در واقع سوپلای ایجاد میکنن، عرضه تقاضا. خب اوکی، پس عرضه تقاضا تا اینجا فکر نمی کنم چیز پیچیده‌ای گفته باشیم. اونایی که عاشق پیتزان دنبال پیتزا میگردن که یکی درست کنه بفروشه بهشون، میخرنش. اینا هم کسایی هن که پیتزا رو درست میکنن میفروشن به اینا. پس سوپلای دیمند، عرضه و تقاضا. خب اوکی، حالا هر دو سمت این ماجرا یه سری توقعات دارن، یه سری هدف رو دنبال میکنن. کسی که عاشق پیتزاست هدف اولش چیه؟ پیتزا بخره بخوره. هدف دومش چیه؟ هرچی ارزونتر پیتزاش رو بخره به نفعشه. خب اوکی، اینی که درست میکنه هدف اولش چیه؟ اون چیزی که درست کرده رو بفروشه. هدف دومش چیه؟ با سود بیشتری بفروشه، با قیمت بالاتری بفروشه. اوکی؟ پس سوپلایر دنبال چیه؟ اینه که قیمت رو ببره بالا. هرچی این قیمت پیتزا بره بالاتر این داره سود بیشتری صاحب میشه. هرچی قیمت پیتزا بیاد پایین تقاضا برای پیتزا دوست ها بیشتر میشه. یعنی یه سری هستن عاشق پیتزا، آره من عاشق بوگاتی ام. خب آیا من توانشو دارم که برم بوگاتی بخرم همین الان؟ خب اوکی، پیتزا دوست دارم. چند درصد از آدم ها با قیمت حال حاضر میتونن پیتزا بخرن یک سواله، و حالا یه جامعه آماری هستش که پیتزا رو دوست داره، توان خریدش رو هم تو قیمتی که الان هست داره. خب پس اونا مشکلی نداره. ولی اگه قیمت پیتزا بیاد پایین اون جامعه آماریه که بیرون مونده، دوست داره پیتزا رو ولی پول نداشته یا سرمایه لازم رو نداشته برای خریدش، هم وارد میشه به مارکت برای خرید. پس چی شد؟ هرچی اینوری بریم بالا سوپلایر به نفعشه، هرچی اینوری قیمت بیاد پایین دیمندر به نفعشه.
خب اوکی. پس ببینیم چه اتفاقی این توی تمام مارکت های دنیا صدق میکنه ها. همین مثال ساده ای که گفتم تا الان، یعنی همینو اگر که بفهمید کلی از فهم چارت ها براتون راحت تر میشه. این همه جا هست. حالا سوال، قیمت اگر که بره خیلی بالا، سوپلایر ببره قیمت رو بالا، ببره بگه آقا از فردا صبح پیتزایی که مثلا اوریج قیمتش بود $10 همهشون با هم جمع شن، این سوپلایر در واقع پیتزا فروش های دنیا با هم یه جا جمع شن، میگن آقا از فردا کسی پیتزا رو زیر $100 حق نداره بفروشه. خب اوکی، این حق رو میتونید بهشون بدین که آقا اینا با هم دیگه همه با هم دست به یکی کردن میگن پیتزا $100. خب چه اتفاقی میفته؟ آیا قیمت رسید به $100؟ قیمت پیتزا $10 اینا کشیدنش بالا شد $100. خب چه اتفاقی میفته؟ اولین اتفاقی که میفته چیه؟ دیگه کسی پیدا نمیشه که پیتزا، عاشقای پیتزا هستن ها، ولی دیگه کسی پیدا نمیشه که به حاضر باشه پیتزای $100 بخره بخوره. یه سریا توانشو ندارن، یه سریا دیگه اصلا براشون غیر منطقیه که $100 بخوام بدن برای یه پیتزا. شاید 1% تا 5% آدما باشن که همچنان بخرن. خب اوکی، پس 95% از دیمند رو از دست دادیم. خب این سوپلایر میخواد چیکار کنه؟ 5% پیتزای $100 بفروشه که دخل و خرجش در نمیاد، نمیتونه سروایو کنه، نمیتونه زنده بمونه، بیزینسش از بین میره. پس چه اتفاقی میفته؟ به شدت دیمند میاد پایین، تقاضا میاد پایین. خب پیتزای این آقا رو دستش میمونه. پیتزاش که بمونه از بین میره، فاسد میشه، تمام سوپلایی که توش استفاده کرده ویست میشه. خب کی ضرر کرد؟ اینی که پول خرج نکرد ضرر کرد، یا اینی که پیتزا رو کرد $100 ضرر کرد؟ پس این یه نکته. پس رفتن قیمت به شدت بالا یک عارضه ایجاد میکنه. دیگه کسی پیدا نمیشه که حاضر باشه تو این قیمت بالا یه استی رو، یه چیزی رو بخره. دیمندش میاد پایین، صاحبین اون یا سوپلایر های اون asset یا پدیده مواجه میشن با اینکه کسی چیزی که اینا دارن رو دیگه نمیخواد که بخره. پس قیمت باید برگرده پایین که این دیمند یا تقاضا دوباره برگرده به سمت پیتزا. حالا سناریو برعکس، قیمت به شدت بیاد پایین، قیمت بیاد برسه به مثلا پیتزا $10 بوده، بیاد برسه به $3. پیتزا $3. از در و دیوار تقاضا برای پیتزا ایجاد میشه. همه اونایی هم که پیتزا دوست نداشتن یا عاشق پیتزا میشن. $3 دیگه، مفت باشه تیرا هم باشه. خب اوکی، دیمند به شدت میره بالا، ولی آیا سوپلایر پیتزا $3 بفروشه چه اتفاقی براش میفته؟ اصلا قیمت تمام شده پیتزا مثلا برای خود پیتزا فروش $5، قیمت پیتزا تو مارکت رسیده به $3. خب این نمیفروشه. این اصلا پیتزا مغازشو باز نکنه، پیتزا درست نکنه، ضررش کمتره براش. خب چیکار کنه؟ پیتزا رو $5 قیمت تمام شدهش سود نکنه، تازه با $2 ضرر بفروشه. خب میگه نمیفروشم دیگه، پیتزامو نمیفروشم، اصلا پیتزا درست نمیکنم که بفروشم. خب بعد چی شد؟ اصلا عرضه دیگه تو مارکت اتفاق نمیفته، کسی نمیفروشه که کسی حالا بخواد تو قیمت پایین بخره. پس همین مثال ساده به شما یک چیزی رو باید حالی کنه. اون چیه؟ که قیمت همیشه مجبوره که خودش رو روی EQ یا فیر پرایس یا قیمت متعادل یا بالانس یا قیمت عادلانه نگه داره. اگر که از این محدوده قیمت EQ یا این بالانس وسط یا این محدوده وسط قیمت
خارج بشه، به هر سمتی خارج بشه، تعادل توی مارکت میریزه به هم. موقت میتونن، یعنی میتونن که دائم این اتفاق میفته، این وسط وای نمیسه. موقت این جنگ سوپلای و دیمند رو یک سمت میبره، قیمت رو به سمت یک سمت میکشه، یا بالا یا پایین، ولی قیمت بلا فاصله بر میگرده. چون اگه بر نگرده به این حد وسط، یک سمت دچار این قصه میشه، یا پیتزایی نیست، پیتزا فروش پیتزا نمیفروشه که این ارزون بخره، یا پیتزا فروش داره پیتزا میفروشه انقدر گرونه که کسی حاضر نیست پیتزاشو ازش بخره مجدد. پس اینو تو ذهنتون نگه دارید. زمانایی که یه چیزی زیادی ریزش کرده، محکوم به برگشته تا حداقل حد وسط، چیزی زیادی رشد کرده، محکوم به ریزشه تا حداقل حد وسط. حالا یه سری استثناء داریم. استثناء اول در مورد شما دوستان عزیز و هموطنان منه. توی ایران این مدل اقتصاد دنیاست که اصلا تو ایران کارایی نداره. این اصلا این تو ایران صدق نمیکنه. تنها جای دنیاست که صدق نمیکنه یه همچین چیزی. شما تو ایران با یه تورم به شدت عجیب غریب دست و پنجه نرم میکنید و اصلا از قوانین اقتصادی دنیا پیروی نمیکنه اقتصاد دنیا. شما تنها نقطه دنیا که مثلا پراید و 10 سال پیش، نمیدونم قیمتش چقدر بوده، به عنوان مثال 10 سال پیش میخریدید 10 میلیون، 10 سال سوارش میشین، استهلاک داره، کهنه میشه، داغون میشه، پدر صاحبش در میاد، بعد 10 سال سواری هم میبرین میخوایم بفروشین شده 10 برابر 100 میلیون قیمتشه. اون نقطه فقط ایرانه. پس این توی ایران بکشید از ذهنتون بیرون. توی اقتصاد ایران این صدق نمیکنه. خواستم بگم که یه دوچاره اشتباه نشید اگه چیزی رو یا تو بازار سهام و بورس ایران کار میکنید یا در مورد ملک و املاک تو ایران یا همچین افکاری تو ذهنتون باشه، چون این کار نمیکنه. نکته استثنای بعدی اینه که این مدل مال چیزی است که یک طرف سازنده است، تولید کننده است، ایجاد کننده است، یک طرف خریدار، دوستدار و متقاضی. بعضی چیزها هستن تو دنیا که این معادله روشون زیاد صدق میکنه ها، ولی نه مثل 90% دیگه اسید های دنیا. به عنوان مثال طلا اگه نگاه بکنید چارتش رو در دراز مدت، مثلا ماهیانه نگاهش بکنید، طلا همیشه یک روند رو به بالا داره، همیشه داره به سمت بالا حرکت میکنه. طلا قیمتش مثلا از $300 شروع شده، الان $2600. اینجوریه که یه روند همیشه صعودی داره. شما چارت های خیلی کمی، شاید به تعداد انگشتای یه دست نرسه، چارت هایی رو تو دنیا پیدا بکنید که توی دراز مدت فقط صعودی باشن، یعنی یه روند صعودی رو فقط دنبال کنن. دلیل داره. همین داستان توی طلا توی تایم های کوتاه مدتش اتفاق میفته، ولی در لانگ ترم طلا صعودی است همیشه. دلیل داره. دلیلش هم اینه که طلا یه ماده معدنیه، کشف میشه و همه میدونن توی دنیا که یک مقدار محدود ثابتی از این پدیده توی دنیا وجود داره. یه مقدارش کشف شده است، یه مقداریش هنوز توی معادنه که قراره مثلا استخراج بشه و یه روزی تموم میشه، یه جایی استاپ میشه دیگه، نمیشه سوپلایر نداره ببره طلا تولید کنه که عرض تقاضا رو بتونه بالانس نگه داره. طلا کم شد ببره طلا درست کنه بریزه تو مارکت که قیمت طلا رو بیاره پایین، بیاره به حد متعادل برسونه. چیزهایی از این دست همین شکلی هست. چارتشون در دراز مدت صعودیه. نکته مثلا دارم میگم دراز مدت ها، کوتاه مدت این مدل روشون کار میکنه، نمیدونم یه هفته 10 روز اینا نه.
چیزهای از این دست. مثلا بیت کوین رو نگاه بکنید. بیت کوین مثل همینه، مثل طلاست، محدوده، تعدادش محدوده، ولی چون که فیزیک نداره شده که از مثلا یه قیمت بالا رسیده یا توی یه شب رسیده به $3000 دوباره برگشته، منیپولیت شده. یا همین اخیراً بیت کوینی که رفته بود تا قبلا نمیدونم $60 $60,000 تا $50,000 تا اومد تا $16,000 دوباره برگشت رفت. ولی باز اگر که چارت بیت کوین رو ببرید توی ماهیانه، ببرید توی مثلا سالیانه نگاه بکنید، باز میبینید که بیت کوین هم یک روند صعودی داره دنبال میکنه. اینی که در آینده چه اتفاقی میفته نمیدونم. بیت کوین چون میگم فیزیک نداره، فیزیکالش موجود نیست، ممکنه پس فردا یهو مثلا دنیا به این نتیجه برسه این کلاهبرداری یهو هوری بریزه صفر شه. اصلا نمیگم میشه، یا میخوام بگم مثل طلا نیست. پس یه سری استثناء این شکلی هم هست که توی دراز مدت روش کار نمیکنه دیگه. فکر کنم به اندازه کافی اینو توضیح دادیم. بریم در مورد این که خب اوکی آقا، چرا قیمت های مثلا قیمت پیتزا، استاک، نمیدونم سهام، کریپتو، طلا، اینا چرا استیبل نیستن؟ یعنی چرا روی قیمت ثابتی وای نمیسن؟ قیمت ثابتی که هم عرضه کننده هم کسی که خریداره راضی باشه. خب اون قیمت چی بود؟ قیمت EQ بود دیگه، فیر پرایس. اون وسط وایسه دیگه، هم سوپلایرش سود میکنه هم دیمندرش حال میکنه، هر دو طرف. نه، دلیل داره. دلیلش یه سری چیزهای ثابت توی دنیاست که اونا چی هم؟ ببینید هر پدیده‌ای، از چه پیتزا باشه، چه استاک باشه، چه کارنسی باشه، چه کریپتو، چه گلد، هر کدوم، هر چیزی توی دنیا که چارت داره و قابل تریده، حتی اگه پیتزا باشه، یه سری چیزها روش تأثیر میذاره، از یه سری چیزها تأثیر میگیره. درست؟ حالا مثالمون در مورد پیتزا بود، همون رو ادامه میدیم. این دوباره صدق میکنه توی تمام اینها. چرا قیمت پیتزا میره بالا؟ چه چیزایی میتونه قیمت پیتزا رو ببره بالا؟ مثلا حوادث طبیعی، مثلا سیل، زلزله، نمیدونم صاعقه، نمیدونم یه چیزای بلایای طبیعی، یه چیزایی که از دست بشر خارجه. مثلا پیتزا یکی از مثلا بیس هایی که داره چیه؟ سس گوجه است دیگه، سس گوجه فرنگی. اون سس روی خمیر پیتزاست. مثلا فکر کنید جایی که بیشترین گوجه فرنگی رو تولید میکنه برای دنیا که اقتصاد این تیکه دستشه، مثلا چه اتفاقی؟ مثلا اونجا سیل بیاد، نصف مزارع گوجه فرنگی اون منطقه و کشور رو آب ببره. خب گوجه فرنگی چون کمیاب میشه، یکی از متریال هایی که برای تولید پیتزا لازمه کم میشه. وقتی یه چیزی کم بشه قیمت گوجه میره بالا، در نتیجه پیتزا فروشه باید گوجه گرونتر بخره که تو پیتزاش بریزه. پس در نتیجه قیمت تموم شده پیتزا رفته بالا، براش مجبور قیمت رو ببره بالا. پس یه سری چیزهای این شکلی هست. یه سری چیزهایی هم هستش که از مدیا میاد به سمت اسید ها، نه اینکه الزاماً دروغ و دبله ها. نه، مثلا فکر کنید یه مستند پخش میشه که یه سری محقق دانشمند نشستن تحقیق کردن سالها، نتیجه تحقیق و پژوهش اینها به این نتیجه رسیده که آقا پیتزا برای سلامتی مفیده، مثلا باعث میشه شما 10 سال بیشتر عمر میکنی. خب چه اتفاقی میفته؟ کسایی هم که پیتزا دوست نداشتن حالا فردا میخوام برن پیتزا بخرن، زوری بخورن. چرا؟ چون 10 سال میگن عمرشون زیادتر میشه دیگه. پس یه سری چیزهایی که میتونه تقاضا ایجاد بکنه هم باعث میشه که قیمت بره بالا. درست؟ حالا
یه سری چیزهای دیگه هم هست، مثل این که آقا دولت ها، گاورمنت ها، نمیدونم مردم، کامیونیتی ها، میدیا، همه اینا یهو به سمت یه چیزی جبهه میگیرن، جبهه مثبت مثلا میگیرن. مثلا میان، مثلا دولت امریکا بیاد اگه فردا اعلام کنه که آقا ما سیاست همون رو میخوایم اینجوری تغییر بدیم به سمت اینکه پیتزا مثلا بشه غذای اول دنیا، به عنوان مثال میگم، هیچی، تموم شد. خب قدرت امریکا مشخصه، کشور اول دنیاست. وقتی دولت و گاورمنت امریکا تصمیم بگیره یه چیزی رو این شکلی ساپورت بذاره پشتش، مسلما باعث میشه قیمتش بره بالا. پس همینا توی طلا، توی استار، کارنسی، کریپتو، هر چی دقیقا همیناست. حالا چه چیزایی ممکنه بیاره قیمت رو پایین؟ مثلا مثال پیتزاست. تا امروز پیتزا رو دستی درست میکردن، باید یکی استخدام میشد، خمیر رو برمی داشت گردش میکرد، متریال رو میریخ روش میذاشت توفه. خب این نیرو انسانی، حقوق داره، بیمه داره، نمیدونم هزار تا کوفت و زهرمار داره، یه هزینه‌ای داره ایجاد میکنه دیگه. یه ماشین خیلی ساده‌ای درست میشه، اختراع میشه، همه این کارا رو انجام میده، 1/10 هزینه داره. خب چه اتفاقی میفته؟ چه اتفاقی میفته؟ پس قیمت رو میتونه بیاره پایین دیگه، چون قیمت پیتزا، قیمتی که برای یارو تا تموم میشه میاد پایینتر، باید قیمت رو بیاره پایین. یا یهو مثل کووید، اون ویروس بود، پندمیک شد، همه جا رو گرفت. نه، مثلا یهو توی خبر میاد آقا آدمایی که پیتزا مثلا خوردن توی یه ماه گذشته همه مثلا سرطان معده گرفتن. خبر بد. یا مثلا آدما رو سلامتیشون رو واقعا در خطر بندازه. خب هیچ که دوباره پیتزا نمیخوره، دوباره قیمت میاد. یا یه دولتی، گاورمنتی، سوشال مدیا، اینا ترس ایجاد بکنن از استفاده یا خرید یه پدیده‌ای مثل پیتزا، دوباره کسی پیدا نمیشه. پس میبینید یه سری چیزها عوامل خارجی تأثیر گذارن. این بهش میگن، شما یه بحث تکنیکال دارید که چیزهایی که تا امروز یاد گرفتید، یه بحث فاندامنتال دارید. بدون فاندامنتال برید تو مارکت میخورنتون. چرا؟ چون شما فاندامنتال مثلا میشه آقا خبرهای مهمی که روی اون دارایی یا استی که شما ترید میکنید باید حواستون بهش باشه، کیه، چه روزیه، چه ساعتیه، خبر چیه، خبر میاد چه اتفاقی میفته و. پس فاندامنتال ها هم بخشی از تحلیلتون باید باشن از اینجا به بعد. اوکی، بریم اسلاید بعد. این همون چیزیه که اول توضیح دادم، یه بار دیگه میبینید. اگر قیمت برسه به $100 کسی نمیخره، مجبور برگرده به قیمت متعادل. اگه بخواد زیادی بره پایین دوباره این نمیفروشه، باید برگرده این قیمت به حد وسط. بعد سعی کنه همیشه خودش رو توی این محدوده نگه داره. بالا رفت بیاد پایین، پایین رفت بیاد بالا، که هر دو طرف این ترازو تعادل براشون برقرار بمونه. این هم مثال برعکس، زیادی هم بیاد پایین باز کسی پیتزا نمیفروشه که بخوای بخریش $1. پس در نتیجه دوباره مجبوره قیمت خودش رو برگردونه به محدوده متعادل یا همون قیمت عادلانه که محدوده وسط هست. خب حالا ببین این مثال چارتیشه ها، این برای مثلا بیت کوین. برای بیت کوین چه چیزهایی قیمت بیت کوین رو میتونن باعث بیاد پایین؟ چه چیزهایی قیمت بیت کوین رو میتونن ببره بالا؟ دولت، گاورمنت ها، دولت های قدرتمند، در واقع کشورهای برتر دنیا تأثیر میذارن. اکسچنج ها تأثیر میذارن. خود مردم هستن. پروژه هایی که روی کریپتو هست تأثیر گذاره.
چجوری حالا میتونه باعث پایین اومدن بشه؟ اگر که مثلا ریت چاپ کردن پول توی دولت ها بیاد پایین، باعث میشه قیمت بیاد پایین. بالا بردن نرخ بهره، اینایی که گاورمنت، اینا بیشتر 95% مربوط به امریکاستا. امریکا اگه پول کمتری چاپ بکنه قیمت بیت کوین ریزشی میشه. اگر نرخ بهره رو بیاره پایین باز باعث نرخ بهره رو ببره بالا باعث ریزش میشه. اگه مثلا مثل چند سال پیش یه سری قانون بیان بذارن بر ضد کریپتو و بیت کوین، باعث ریزشش میشه. یا نمیدونم اکسچنج هایی که باعث شدن توی سالهای قبل قیمت بیت کوین یهو کرش داشت ریخت، دزدی کردن، کلاهبردار بودن یا هک شدن، در واقع اعتماده از بین رفت به اکسچنج ها، کامیشن بالا میگیرن بعضیاشون، باعث میشه ساپورت خوبی به مردم نمیدن. خب اینا همه باعث این میشه که تاثیر منفی رو قیمت بازار کریپتو بذاره. سوشال مدیا خیلی تاثیر داره توی کریپتو. سوشال مدیا به شدت تاثیر گذاره. اینی که بعضی موقع همین سوشال مدیا که فومو ایجاد میکنه، مردم رو هول میده تو مارکت، چش و گوش بسته، بعضی موقع میرن به این سمت که ایجاد ترس میکنه. ترس زیاد باعث میشه مردم دارایی‌هاشون رو مفت بفروشن که همه اینا سودش میره تو جیب گنده های مارکت و چیزهای از این دست هستن که حالا میتونید برید. این الان مثال ها، معنی و مفهوم خاصی نه قرار نیست داشته باشه، ولی هر استی رو اگه روش کار میکنید باید برید دقیقا همین ها رو براش پیدا بکنید. نه برید مثلا پیپل و اکسچنج و نه، برید ببینید چه چیزهایی روی این اسست باعث این میشه که اون اسست نزولی بشه، عوامل خارجی که روش تاثیر میذاره، چه عوامل خارجی باعث صعودیش میشه. اینا رو باید بدونید به عنوان فاندامنتال. خب حالا بیایم برسیم به این که خب اوکی، اصلا بحثمون ویوپ بود دیگه. این ویوپ دقیقا همین کار رو میکنه. دقیقا یه اندیکاتوریه که یه لاین میاره درست میکنه توی مارکت، میفته روی چارت یه لاین که این لاین یه سری دیتا به شما میده. این لاین یه سری دیتا به شما میده. این لاین هر جایی که هست و داره اون محدوده رو نشون میده، اون محدوده فیر پرایسه، در واقع راهنمای شماست توی مارکت برای اینکه قیمت عادلانه در اون تایم فریم و تو اون لحظات کجاست. درست؟ پس این یه راهنماست. حالا ببینید اینجا چه اتفاقی داره میفته. داره قیمت همینجور میاد پایین. هر تایمی که قیمت از ویوپ جدا میشه، فاصله میگیره، برمیگرده خودشو به این قیمت ویوپ میرسه، به این لاین ویوپ میرسونه که خود ویوپ داره به شما سیگنال چی رو میده؟ قیمت عادلانه توی لحظه. دوباره ازش جدا میشه، خودشو نزدیک میکنه، دوباره جدا میشه، خودشو نزدیک میکنه، دوباره جدا میشه، خودشو نزدیک میکنه. پرایس افتاده زیر ویوپ. خب اوکی، زمانی که پرایس زیر ویوپه گفتیم یعنی روند رو هم داره بهتون یه جورایی نشون میده، نزولیه. زمانی که میاد از ویوپ رد میشه هم دوباره همون اتفاق میفته. از ویوپ رد شده رفته بالاش قیمت، برمیگرده بهش، میره بالاتر، برمیگرده بهش، میره بالاتر، برمیگرده و همین تا ابد ادامه داره. ولی رفت بالا، داره صعودی میشه روند. تو همون تایم فریم داریم حرف میزنیم. پس اینم از این. اینجا یه چند ثانیه ویدیوتون رو پاوز کنید، یا اسکرین شات بگیرید یا از صفحه عکس بگیرید، نمیدونم، که بعداً برید اگه خواستید ویوپ استفاده کنید توی قسمت اندیکاتورهای تریدینگ ویو این رو سرچ بکنید، ویوپ رو سرچ بکنید، پیدا میتونید بکنید
و با این تنظیمات میتونید ازش استفاده بکنید. من بیشتر از این نمیتونم روی این صفحه وایسم، اینو براتون گذاشتم که اگه خواستین بردارید و استفاده کنید. و اینکه حالا برمیگردیم به همون مباحثی که توی ویدیو قبلی گفتیم و چون اونجا رو کامل در مورد این حرف زدیم و به اندازه کافی توضیح دادیم، میخوایم این دوتا رو به هم مربوط کنیم. همونطوری که تو ویدیو قبل این کارو کردیم، اینجا اومدیم گفتیم زمین بازی رو تعیین کردیم، محدوده‌های مورد نظر و جذاب توی تایم بالاتر رو پیدا کردیم، منتظریم قیمت به ما محدوده ما برسه و ما بتونیم اسکلپ انجام بدیم و ازش استفاده بکنیم. خب این یه یادآوری از GPX یا همون چیزی که توی ویدیو قبلی حرف زدیم، گیم پلی باکس. خب دوباره همون مثالی که توی اونجا داشتیم رو داریم، زمین بازیمون رو پیدا کردیم، GPX مون رو پیدا کردیم، اون محدودهای سوپلای دیمند و محدودهای مورد نظر رو پیدا کردیم، قیمت اومده وارد همین محدوده شده. فقط باید بدونیم که آقا وقتی اومد چی کار کنیم، اینجا بفروشیم یا بخریم، به کدوم سمت بهتره کار بکنیم. گفتیم بهترین راه چیه؟ ببینید روند توی تایم بالاتر و تحلیلیتون که این محدوده ها رو پیدا کرده بودید، روند اونجا چیه؟ اگه نزولیه، پس وقتی اومد توی جی پی اکستون صبر کنید بیاد تو قسمت محدوده‌ای که به شما ستاپ سل میده، اونجا شروع کنید به فروختن. و اگر روند صعودی بود، برعکس از اینجا شروع کنید به ستاپ خریدن. پس این رو هم که میدونید. حالا میخوایم بیام بهتون همین داستان رو ویوپ رو بهش اد کنیم. ویوپ به شما داره روند رو میگه دیگه، به شما داره روند رو میگه. شما روند بالا رو چک کردید، میدونید نزولیه تو این مثال. اوکی. روند پایین ویوپ رو بندازین، ویوپ داره روند پایین رو هم بهتون میگه، قیمت زیر ویوپه، پس نزولیه. پس از ویوپ بیاید میشه این شکلی استفاده کرد برای اینکه یک نقطه ورود بهینه تری داشته باشید. شما منتظرید بریک اتفاق بیفته، قیمت برگرده تو گلدن پاکت، توی جاهایی که شما دنبالش میگردین، توی سمت مگنت هاتون وارد شید و بعد باهاش حرکت کنید. ویوپ لاین به شما میتونه بهینه تر نقطه ورود بده. ممکنه که گلدن پاکتتون اینجا باشه، ویوپ داره بالای گلدن پاکت رو نشون میده، شما میتونید ازش به عنوان نقطه ورود استفاده کنید. یا یه جاهایی که بعضی از مواقع دوستان جا میمونن، منتظرن حتما برسه به گلدن پاکت، نمیرسه میریزه، ویوپ ممکنه اونجا به دادتون برسه چون داره نقطه پایین تری رو نشون میده. از ویوپ یه جورایی به عنوان نقطه ورود هم میشود استفاده کرد. SL تون بالای ویوپ اگر باشه خودش بهتون کمک میکنه. پس به این شکل میتونین ازش استفاده کنید. مثالش توی همین چارتی که جلوتون هست کاملا مشخصه. شما زیر این محدوده هستید و میبینید یا نرسیده، نزدیک شده فقط به ویوپ، یا اگر رسیده تاچ کرده و بعد ریخته. حالا شما ستاپتون همچنان پابرجاست، میتونید ببینید که این توی ستاپتون هست، این هست، این هست، این هست و ازش میتونید به راحتی استفاده بکنید و تا زمانی که قیمت نتونسته بره بالای ویوپ و قیمت رو ببره بالای ویوپ، در واقع یه جورایی شما خیالتون راحته که روند رو دارین درست معامله میکنید. حالا ستاپ بعدی که میشه از ویوپ استفاده کرد، شما میتونین از ویوپ به عنوان تارگت هم استفاده کنید. چرا؟ چون اگر قیمت زیادی از ویوپ جدا شده باشه، باید برگرده خودشو نزدیک بکنه دیگه. حالا شما فکر کنید ویوپ داره روی چارت شما کار میکنه، شما هم رسیدین به یه محدوده‌ای که میدونید که توی تایم فریم بالا دیمند و چیزای قوی اینجا وجود داره. پس چند بارم دیدین آقا قیمت میاد به این محدوده، داره پوش میشه به سمت بالا. خب اوکی، اگر خواستید توی این محدوده معامله بکنید، آیا باید تا سوپلای معامله کنید؟ خیر، اسکلپرید شما اینجا. شما
دارید میبینید از وی وب جدا شده، اومده توی های تایم فریم دیمند ایریا که حالا اوردر بلاک، بی بی، ام آی بی، او تی ای، این بالانس، لیکویدیتی و هر چی اینجا هست. خب اوکی، میتونید ازش استفاده کنید، وارد معامله بشید به سمت وی وب. پس میشه از وی وب به عنوان تارگت یا تی پی هم استفاده کرد. مثالش این محدوده دیمند ما بود. این خودش این بالانس بزرگه. شما میبینید که قیمت رسیده به این محدوده، رفته به سمت وی وب، اومده دوباره به سمت این محدوده، وارد اوردر بلاک شده، چقدر فاصله گرفته از وی وب، دوباره خودش رو برگردونده به سمت وی وب، دوباره خودش رو برگردونده به سمت وی وب، دوباره و خودش رو برگردونده به سمت وی وب و دقیقاً بعد از اینکه چندین بار این کارو کرده، همین محدوده پرقدرت دیمند روند رو تغییر داده و برگشتیم بالای وی وب و ادامه ماجرا. فکر کنم دیگه الان متوجه اهمیتش و نحوه استفادهش شده باشید و امیدوارم هم که اینجوری باشه و به دردتون بخوره و بتونید ازش استفاده بکنید و بعد چیزی نیست برای اینکه بهتون تو شروع کمک کنه برای یا استاپ یا ورود یا تی پی یا روند پیدا کردن. چیز بدی نیست و دیتای جذابی میده، بهتر از نمیدونم مووینگ اوریج و اینا رو ولش کنید خواهشن. مووینگ اوریج و اینا اصلا منطق جذابی پشتش نیست برای اینکه بهش به اون شکلی که مردم ازش استفاده میکنن استفاده بشه. وی وب باز منطقی تر. در هر صورت امیدوارم که دردتون بخوره. امیدوارم هستم که هر جایی که هستید خوب و خوش سلامت باشین و زودی با ویدیوی بعدی برمیگردیم. بدرود و خدا نگهدار.